یا رب الحسین با دعای زهرا به حق الحسین روز عاشورا عشق صدر الحسین به ظهور الحجه. یا رب الحسین با دعای زهرا به حق الحسین روز عاشورا عشق صدر الحسین به ظهور الحجه. انشاءالله فرج امضا میشه، انشاءالله فرج امضا میشه، این آقا منجی دنیا میشه، این آقا منجی دنیا میشه، قوقای اربعین معنا میشه، فرمانده مهدی زهرا میشه، فرمانده مهدی زهرا میشه. فریاد منجی عالم تا آخر دنیا میره، روزی که پرچم خونخواهی حسین بالا میره، دنیا تحت فرمان حضرت زهرا میره. فریاد منجی عالم تا آخر دنیا میره، روزی که پرچم خونخواهی حسین بالا میره، دنیا تحت فرمان حضرت زهرا میره. سربازان کربلا با اذن ما جان بر کف ختم در بیت الحرام، با شمشیر تشنه بیرون از نیا آماده برای فرمان انتقام. یا نصارات الحسین، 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 یا نصارات